درود بر همیهنان عزیزم، در یک ساعت پیش رو با برنامه لایو فرشگرد در خدمت شما هستیم. موضوع این برنامه یک پرسش بسیار بسیار بنیادین هست. بارها دربارش صحبت کردیم، بسیاری دیگر دربارش صحبت کردند. این پرسش ذهن بسیاری رو در جامعه ایران با خودش مشغول کرده و اساساً پرسش مهمی است و نمیشه این پرسش رو به فردا واگذار کرد، دربارش صحبت نکرد. این پرسش مهم در ادبیات عامه گاهی به شکلی خیلی ساده طرح میشه و ساختار این پرسش چندان ممکنه حرفه‌ای به نظر نرسه، اما محتوای اون بسیار بسیار مهمه. اون همینه که چه آلترناتیو و جایگزینی برای حکومت جمهوری اسلامی وجود داره و با رفتن جمهوری اسلامی چه کسی روی کار خواهد آمد، چه اتفاقی خواهد افتاد، چه گروهی، چه مجموعه‌ای، چه نوع حکومتی روی کار خواهد آمد. این پرسشی است که بسیاری در شبکه‌های اجتماعی در جامعه طرح می‌کنند، درباره‌اش صحبت می‌کنند، نظرات مختلفی هم درباره‌اش وجود داره. این پرسش که ظاهراً با ادبیات ساده طرح میشه، مبنی بر اینکه چه کسی باید حکومت کنه، با رفتن جمهوری اسلامی ما چه آلترناتیوی داریم، در واقع چندان هم پرسش ساده ای نیست و بسیاری از فیلسوفان سیاسی در طول تاریخ دربارش صحبت کردند. یک پرسش بسیار بسیار دیرین است و قدمتش حتی میرسه به افلاطون در یونان باستان، که افلاطون در کتاب جمهوری خودش معتقد بود که چه کسانی و چه نوعی باید حکومت کنند، دربارش بسیار بسیار صحبت کرده بود. نه تنها افلاطون، در طول تاریخ فلسفه سیاسی بسیاری راجبش صحبت کردن، اما موضوع ما اینجا بیشتر بحث رویکرد فلسفی، فلسفه سیاسی نسبت به این موضوع نیست. موضوع پاسخ به پرسش هایی است که در جامعه مطرح میشه، مبنی بر اینکه چه کسی باید حکومت کنه، چه کسی شایستگی یا حق زمامداری و اداره امور کشور را داره. خب حاکمیتی که از 4 دهه پیش تا کنون بر سر کار، پای گزارش روح الله خمینی زمانی گفته بود که ما علاوه بر این که میخواییم زندگی مادی شما مرفه بشه، زندگی معنوی شما رو میخواییم مرفه کنیم، دلخوش به این مقدار نباشید که فقط مسکن میسازیم، آب و برق رو مجانی میکنیم، اتوبوس رو مجانی میکنیم. ولی خب هیچ کدوم از این وعده ها با گذشت 4 دهه محقق که نشد. هیچ شرایط امروز کشور بسیاری رو به این پرسش واداشته که بیشتر فکر کنن که بسیار خب با گذشت 4 دهه حکومتی که وعده میداد، آینده داری وعده میداد، میخواست آب و برق رو مجانی کنه، کشور رو به چنین فلاکتی انداخته، به چنین لبه پرتگاهی کشونده. با این وجود به فرض کنار رفتن جمهوری اسلامی، با کنار رفتن و فروپاشی و سرنگونی جمهوری اسلامی، چه گروهی باید زمام امور رو به دست بگیره تا اوضاع کشور سر و سامون پیدا کنه؟ چون اداره کشور در حوزه‌های مختلف نیازمند تخصص هست، نیازمند بودجه هست و چه تضمینی هست که با رفتن جمهوری اسلامی ما بتونیم بر این مشکلات غلبه کنیم؟ خب این مشکلی است، سوالی است، پرسشی است که هنوز با گذشت 4 دهه جواب قطعی، جوابی که همه حولش توافق کنند، تا به حال گویا پیدا نشده، یا اگر هم شده بسیاری این جوابها رو جدی نمیگیرن یا واهمه دارن، یا دستگاه تبلیغاتی حکومت از این که مردم آلترناتیو و جایگزینی غیر از حکومت جمهوری اسلامی و غیر از همین گزینه‌های موجود که هر 4 سال یک بار در انتخابات مطرح می‌کنه وجود داشته باشه میترسونه و میگه فقط همین آلترناتیو دارید و شما غیر از این حق انتخاب دیگه‌ای ندارید. این پرسش از نظر تاریخی یک ایراد اساسی داره. اساساً این که چه کسی باید حکومت کنه و چه کسی باید بر سر قدرت بیاد پرسش خوبیه، اما پرسش درستی نیست.
چیزی که ما باید بهش توجه کنیم اینه که صرف نظر از نوع حکومتی که روی کار خواهد آمد در ایران، ما باید حواسمون رو معطوف به این کنیم که این نوع حکومت، این مجموعه ای از افراد که ممکنه حتی بهترین افراد، شایسته ترین و متخصص ترین ها باشن، اینها چطور از طریق مدنی و از طریق صندوق رأی قابل عزل کردن هستند. بنابراین ما نباید به این فکر کنیم که چطور میتونیم حاکمانی رو منصوب کنیم. نه که نباید به این فکر کنیم، این پرسش بسیار مهمیه. حاکمان آینده رو چطور میشه نصب کرد؟ پرسش بسیار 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 مهمیه. اما پرسش اصلی ما باید این باشه که چطور میشه حاکمی که نصب شده توسط مردم، توسط صندوق رأی، تفاوتی نمیکنه، حاکمی که حتی شایسته است، توانمنده، چطور میشه این فرد رو عزل کرد؟ یعنی بدون خشونت، بدون خونریزی و تنها و تنها از طریق صندوق رأی بشه یک حاکم رو عزل کرد. اگر ما برای این پرسش جواب داشته باشیم، اون وقت جای نگرانی وجود نداره. این پرسش جواب داره. در کشورهای مترقی دنیا صرف نظر از نوع حکومت شما میتونید حاکمان رو، کسانی که قدرت اجرایی دارند رو از حکومت عزل کنید. به محضی که اون حکومت، اون افراد نشون دارن که شایستگی داره امور کشور و حل مسائل کشور رو ندارن، میشه عزلش کرد. مشکلی که امروز در ایران وجود داره اینه که حاکمانی بر سر کار هستن و چیدمان و فرمت حکومت به شکلیه که عزل حاکمان ممکن نیست. یعنی شما نمیتونید از طریق مدنی و از طریق صندوق رأی حکومت رو عزل کنید. هیچ راهی وجود نداره. این مشکلی است که بر سر راه ماست و بنابراین این ترس و وحشتی که بسیاری از دستاندرکاران دستگاه تبلیغاتی حکومت بهش دامن میزنند که شما رو بترسونند از آینده پس از جمهوری اسلامی، روش های مختلفی هم دارن. عده‌ای از سوریه شدن شما رو میترسونن و میگن اگر ما نباشیم ایران تجزیه میشه، ایران سوریه میشه، استبداد برپا میشه و بسیاری از مسائل دیگه که خب بخشی از دستگاه تبلیغاتی حکومت شبانه روز درگیر ترویج این پروپاگاندا و اخبار دروغ هست و این ایجاد این وحشت که اگر من نباشم، اگر من برم، این اتفاقات خواهد افتاد. اما یک نگاهی خواهیم انداخت به این که این ترس و وحشت دروغینی که جمهوری اسلامی در جامعه پخش میکنه و این دوراهی دروغینی که مطرح میکنه تا چه حد بیپایه است. این دوراهی دروغین یعنی که شما فقط یک راه دارید به عنوان شهروند ایرانی. حکومت جمهوری اسلامی شبانه روز داره این رو تبلیغ میکنه، دستاندرکاران پروپاگاندا و کارتل خبرنگاران جمهوری اسلامی شبانه روز دارن به غرب میقبولونن که فقط یک گزینه وجود داره و اون یک گزینه دو قسمت داره: اصلاح طلب و اصولگرا. رفرمیستا آدم خوبها هستند و تندروها آدمهایی هستند که نباید رو کار بیان و از غرب گدایی اینو میکنن که از اصلاح طلبان حمایت کنن تا اینکه اصلاح طلبان روی کار بیان. 14 این بازی تکرار شده، اما خب نتیجه این بوده که گره از مشکلات کشور باز نشده. پاسخ هم بسیار ساده هست. انتظار این که گرهی از مشکلات کشور باز بشه با کسانی که تخصصی ندارن در اداره کشور، نه از دیپلماسی سر در میارن، نه از راهسازی، نه از آموزش و پرورش، بهداشت، آموزش عالی، حمل و نقل و هر مسئله‌ای که برای اداره کشور نیاز هست، تخصص نیاز هست، ولی خب در جمهوری اسلامی از ابتدا تعهد و سرسپردگی به ایدولوژی حاکم جای تخصص رو گرفت و کسانی که حزب اللهی بودند و پایبند بودند به ایدولوژی روح الله خمینی، اینها تمام مناصب رو بدونی که تخصصی داشته باشند در اون اشغال کردند و خب خروجیش هم همینه. چون مملکت داری که شوخی نیست، یعنی شما نمیتونید با کتاب‌های مربوط به آداب نماز و روزه و این جور چیزها کشور رو اداره کنید، نه بانکداری میشه داشت در این کشور، نه اقتصادی میشه پایه‌ریزی کرد و خروجیش چیزی است که به قدری عیان هست، به قدری واضح هست که بعد از
4 دهه جمهوری اسلامی به کجا رسونده کشورها، که دیگه بسیاری دربارش صحبت کردن، نیازی نیست که من تکرار مکررات کنم. یک مسئله اینی که خیلی مرور کوتاه کنم که در بهمن 57 ما به چه پرتگاهی افتادیم، به چه دره افتادیم. بسیاری از ما میدونیم که تا زمان انقلاب اسلامی بهمن 57 کشور در موقعیت توسعه و رشد قرار داشت. حتی من صرف نظر از این که درباره شخص محمد رضا شاه پهلوی بخوام صحبت کنم، صرف نظر از ساختار حکومت محمد رضا شاه پهلوی، انصاف حکم میکنه که کارنامه محمد رضا شاه پهلوی رو در کنار مدیران بسیار بسیار توانمندش بررسی کنیم. بسیاری فکر میکنن که وقتی شما از خدمات محمد رضا شاه تجلیل میکنی، پس یک سلطنت طلبی هستی که ذوب هستی در و مطیع یک شخصیتی هستی و چشم و گوش بسته اطاعت میکنی. اینطور نیست. من شخصا محمد رضا شاه رو یک مدیر توانمند میدونم که از اداره کشور سر در می آورد. محمد رضا شاه میدونست که کشور رو چطور باید اداره کرد و اون چی که ما میگیم، درسته که در اون زمان زندگی نکردیم، اما توهماتی نیست که ناشی از تماشای برنامه‌های تلویزیونی در ذهن ما ایجاد شده باشه. ما عدد و رقم میشناسیم، کارنامه ها رو میتونیم بررسی کنیم و ببینیم که اداره امور کشور شوخی نیست و این کاری بود که محمد رضا شاه پهلوی به خوبی از پسش برآمده بود. و به بیان ساده، اینکه گذرنامه ایرانی اعتبار داشت، گذرنامه که خب به هر حال یه چند برگ کاغذه، چیز یعنی خودش خود به خود که برای خودش اعتبار پیدا نمیکنه. یک حکومتی، یک دستگاه دیپلماسی باید روی کار باشه که بتونه دیپلماسی بلد باشه، روابط بین الملل بلد باشه، که ارزش گذرنامه کشور ببره بالا. خود گذرنامه که خود به خود ارزش خودش رو بالا نمیبره. و این اتفاقی بود که چه بدمون بیاد چه خوشمون بیاد، در زمان محمد رضا شاه اتفاق افتاده بود. و فقط گذرنامه نیست، گذرنامه فقط یکی از این شاخصه های توسعه و رشد است در اون زمان که ایران ما در چه شرایطی بود. ولی خب مقایسه که کنیم امروز متوجه میشیم که داده های رسمی به ما نشون میده که جمهوری اسلامی بیش از 7 برابر تمام حکومت های قاجار و حکومت محمد رضا شاه پهلوی از محل صادرات نفت کسب درآمد کرده. و یک مقایسه بسیار بسیار ساده با درآمد سرانه ایران در سال 1977، یعنی حدود 2 سال قبل از انقلاب، نشون میده اگر ایران رو مقایسه کنیم با کره جنوبی که در اون زمان درآمد سرانه ایران 2 برابر کره جنوبی بود و امروز که الان با شما صحبت میکنم 5 برابر کمتر از کره جنوبیه. خب این سقوط آزاد ما که خود به خود اتفاق نیفتاده، یک سوء مدیریتی تو این 40 سال بوده که کشور رو به این ورطه نابودی کشونده. و شما اون زمان میتونستید که به اغلب کشورهای اروپایی بدون ویزا سفر کنید. خب امروز بسیاری از همیهنان ما در صفهای طولانی باید به خاطر بی‌اعتبار بودن گذرنامه ایرانی پشت درها بمونند. و یک گزارشی یک مؤسسه چند سال پیش منتشر کرده بود که در بین 199 کشور ایران اینک گذرنامش در رتبه 191 قرار داره. خب این فاجعه است، این چیزیه که خود به خود اتفاق نیفتاده، حکومتی تو این 40 سال روی کار بوده که این فاجعه رو به بار آورده. مثال دیگه جمعیت زندانیانه که در سال 58 36 میلیون نفر ایران جمعیت داشته، تعداد زندانیان بر اساس آمارها حدود 8000 نفر بوده. 4 دهه گذشته جمعیت ایران حدود 2 برابر شده، بیش از 2 برابر شده، تعداد زندانیان اما 27 برابر شده در مقایسه با سال 1358. خب اینها نشون دهنده اینه که حکومتی بر سر کار هست که این داده ها، این اعداد و ارقام بر حسب تصادف نیست. بنابراین وقتی که ما صحبت از این میکنیم که در زمان محمد رضا شاه پهلوی کشور حساب و کتاب داشته، به خاطر اینکه نه تنها شخص شاه بلکه مدیران بسیار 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 توانمندی بر سر کار بودن، از سفرا
وزرا، نخست وزیر، اینها انسانهای بسیار بسیار شریفی بودند، انسانهای بسیار توانمندی بودند، از اقتصاد، دیپلماسی، زبانهای مختلف سر در می آوردند. شخص نخست وزیر امیر عباس حویدا، دکتر منوچهر اقبال، سفرای بسیار بسیار خبره و دیپلمات‌های بسیار خبره‌ای که در سراسر دنیا بودند، اینها آدم‌های بسیار بزرگی بودند، کاربلد بودند. اینطور نبود که به خاطر سابقه حزب اللهی بودن و روابط و رانت و این مسائل که الان در جمهوری اسلامی می‌بینیم، اینا رو بفرستن حالا یه جایی پست و سمت و وکیل و وزیرشون کنن. به هر حال آنچه که در دوره محمد رضا شاه پهلوی اتفاق افتاد، یک خاطره بسیار بسیار خوبی از نحوه مدیریت کشور، ایرادها فراوون هست، انتقادها بسیار هست، این بحثش کاملا جداست، اما نحوه اداره کشور از حیث اینکه بسیاری از مسائل کشور رو به شکلی کارآمد میتونست حل کنه، نه خود محمد رضا شاه الزاماً، بلکه مدیران توانمندی که این امکان رو داشتند که در حکومت محمد رضا شاه بتونند کشور رو اداره کنند و به خوبی هم اداره کردند. اقتصاد ایران دوران بسیار پویایی رو اون زمان پشت سر گذاشت و خب متاسفانه این دوران طلایی چندان طول نکشید و با انقلاب اسلامی بهمن 57 کسانی به قدرت رسیدند که کمترین سوادی، کمترین دانشی از اداره کشور نداشتن و حتی نمیدونستن اساسا اداره کشور به چه شکله، در حالی که همونطور که گفتم در دوران محمد رضا شاه جمشید آموزگاری بوده، منوچهر اقبالی بوده، امیر عباس حویدایی بوده که اداره کشور حساب کتاب داشته و کشور در معرض جنگ، تحریم نبوده، در معرض خطر جنگ نبوده. یکی از مسائلی که واقعا فاجعه باره اینه که کشور ما شایسته تحریم نیست، شایسته این نیست که در معرض خطر و تهدید بیگانگان قرار بگیره. خب عامل این تهدیدها، عامل این تحریمها کیه؟ حکومتی است که در این 14 دهه با ماجراجویی‌های خارج از مرزها، ماجراجویی‌های ایدئولوژیک باعث این وضعیت وخیم شده، در حالی که خب بسیار از کشورها هستند که کشورهای اساسا دولت‌های نرمال بر سر کار هستند که شاید ایدئال نباشند اما به این شکل مانند جمهوری اسلامی یاغی نیستند که کشور رو در معرض تحریم قرار بدن. من همیشه میپرسم از کجا معلوم که چرا، همیشه میپرسم که روی چه حساب مثلا کشورهای مثل اردن یا مثل مالزی یا مثل اندونزی اینها تحریم نیستن. به هر حال به این دلیل که جمهوری اسلامی شیطنت هایی میکنه و حکومتی است که بر مبنای ایدئولوژی بر سر کار آمده. برگردیم به موضوع اصلی که چه باید کرد، چه حکومتی، چه آلترناتیوی وجود داره. در حال حاضر گروه های سیاسی در آرایش سیاسی که در شرایط حاضر وجود داره در ایران بسیار بسیار مشخص و واضح است. یعنی اساساً اون آشفتگی که تا چند سال پیش نامشخص بود، ناروشن بود، چند سالی است که کنار رفته. شاید 2-3 سال اخیر بیش از هر زمان این گفتمان جدید این مرزبندی رو پررنگ کرده. و اون همینه که شما یا خواستار بقای حکومت هستید یا میخواید که این حکومت بره و یک بار برای همیشه تعیین تکلیف بشه که ما حکومتی که شایسته کشورمون شایستش هست رو روی کار بیاریم. بنابراین مرزبندی کاملا مشخصه، شما یا با حکومتید یا میخواید که این وضع ادامه پیدا کنه، این وضع فاجعه بار که نتیجهش مشخصه، دارید از وضع موجود دفاع میکنید یا اینکه میخواید این مسئله رو حل کنید. بنابراین وسطی وجود نداره، یعنی فرد نمیتونه بگه من این وسط وامیستم. چرا میتونه بگه، ولی خب باید آماده این باشه که بقیه بهش بگن که شما نامشخصی، شما موضع مشخصی نداری، شما ایده سیاسی نداری، شما این وسط ایستادی و نگاه میکنی، بیطرفی معنا نداره، شما یا با حکومتید یا خواستار تغییر این وسط هستید. این وضعیت، این دوراهه کاذب دچار بنبست شده که شما فقط بین اصلاح طلب و اصولگرا میتونید انتخاب کنید. این دیلما، این دوراهه که سالهای سال به خصوص 20 سال بعد از اصلاحات تا امروز دوام پیدا کرده بوده، خروجیش اینه که حاصل جز تحریم و تورم افسار گسیخته و
خطر جنگ بر کشور نداشته. بنابراین این تعبیر اشتباه هاردلاینرز و رفورمیست ها دیگه در واقع وجود نداره و روی زمین هم وجود نداره. یعنی این انتخابی که تا به حال خیلی روش تبلیغ میشد که شما دو راه دارید، یکی از این دو راه انتخاب کنید، این دو راه دیگه عملا یک راهه و فقط یک راهه، اون هم جمهوری اسلامی. شما اگر اصلاح طلبان رو انتخاب میکنید، بقای حکومتی رو دارید انتخاب میکنید که کشور رو اینطور به فلاکت انداخته. اما چه آلترناتیوی وجود داره؟ برگردیم به بحث اصلی. امروز جمهوری اسلامی با مشکلات بسیاری روبروز، هم در بعد خارجی مناقشه هسته‌ای داره، مسئله موشکی داره، مشکلات فراوان مدیریتی در محیط زیست داره، در اقتصاد داره که از پس این چنین مشکلاتی بر نمیاد. دلیلش هم واضحه، به این دلیل که حکومت با دعا، اداره امور کشور با دعا و توسل نمیشه. تخصص میخواد، علم میخواد، دانش میخواد، چیزی که در جمهوری اسلامی وجود نداره. شما حتی دیپلمات های جمهوری اسلامی رو ببینید که اینها حتی زبان هم بلد نیستن، یعنی میفرستن طرف رو به عنوان سفیر در کشورهای مختلف، اما به قدری جمهوری اسلامی خالی شده که حتی کسانی رو نتونسته تربیت کنه که زبان انگلیسی، فرانسوی، آلمانی خوب بلد باشن که بتونن برن جاهای مختلف. بنابراین جمهوری اسلامی نه دیپلمات داره، نه راه حلی برای کشور داره، نه سواد و دانشش رو داره و از نظر محتوا مانیفست جمهوری اسلامی رو به زوال هست. اما اینکه حالا ما چه باید بکنیم؟ آیا راه حلی، طرحی برای اداره کشور در آینده میشه متصور بود، یا اینکه بپذیریم که معضلات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی در ایران، مشکلات بسیار عمیق و شکاف‌های بسیار عمیق در شکاف اقتصادی، شکاف طبقاتی، مشکلات سیاسی ما راه حلی دیگه نداره؟ واقعا آیا راه حلی هست یا باید تسلیم شد؟ من شخصا از این ایده پشتیبانی میکنم که ما هنوز راه حل سیاسی داریم و این راه حل سیاسی یک طرح سیاسی است، صرف نظر از اینکه شما چه گرایش سیاسی داشته باشید. خود من یک جمهوری خام، طرفدار یک جمهوری سکولار هستم با جزئیاتی که حالا در این برنامه فرصتش نیست، اما از این طرح سیاسی حمایت میکنم و دلیل این که در فرشگر از این طرح حمایت کردم به عنوان یک جمهوری خواه اینه که به نظر من این طرح سیاسی، این پلن سیاسی شدنیه و شاید یکی از معدود شانس‌های ما برای تغییر وضع موجود باشه. این طرح سیاسی ممکنه ظاهراً به نظر برسه که شخص محور هست، اما در واقع فقط و فقط به عنوان یک طرح سیاسی که امکان و شانس عملی شدن و اجرایی شدن رو داره میشه بهش نگاه کرد. از این دید شخص شاهزاده رضا پهلوی نه تنها به خاطر دوران مدیریتی عالی که در زمان حکومت محمد رضا شاه وجود داشت و ایشون ولیعهد بودن در اون زمان، بلکه به خاطر ارتباطات سیاسی و همچنین شناخته شده بودنشون، این شانس رو میتونند به ایجاد یک آلترناتیو کارآمد برای حل مشکلات ایران بدن، چه طرفدار شخص ایشون باشیم یا نباشیم. ما میتونیم از شاهزاده رضا پهلوی به عنوان یک طرح سیاسی، یک پلن سیاسی که کاملا اجراییه حمایت کنیم و مدیریت دوران گذار از این تا اونی که 40 ساله در کشور حاکم شده رو اعتماد و اطمینان کنیم به شخصی که شخصیتی مثل ایشون که بتونه این دوران رو به شکلی مدیریت کنه، اگرچه که مدیریت فردی شاید به نظر برسه که دورانش گذشته و یک نفر به تنهایی ممکنه از پس همه کارها بر نیاد. بله، این کاملا ممکنه و شخص ایشون هم بارها گفتن که به تنهایی چنین چیزی ممکن نیست، اما به عنوان اینکه یک عامل وحدت و اشتراک نظر بشه حتی بین نیروهای سیاسی که ظاهرا ممکنه علاقه ای نداشته باشند، اما اگر به عنوان یک پلن سیاسی و یک طرح سیاسی به شخص شاهزاده رضا پهلوی نگاه کنیم،
و قدری مواضعمون رو، مواضع سیاسی خودمون رو، حتی پیشینه فکری خودمون رو تعدیل کنیم به نفع آینده ایران، به سود اینکه ما میخوایم این مشکل حل بشه. اون وقت میشه در آینده همه چیز رو به صندوق رأی سپرد. من بارها بارها فکر کردم که بسیاری از این مسائل، حتی راه حل های بسیار از مسائل، ظاهرا مشکلات سیاسی و بنبست های سیاسی هستند، اما راه حل اونها امروزه در فناوری های مدرن قابل حله. انتخاباتی که در آینده برگزار خواهد شد، به هر حال ما کشوری هستیم که 4 دهه شاخص های فساد توی جمهوری اسلامی به حدی بالا بوده و به قدری حکومت بر اساس آمارها در این سالها فساد رو سیستماتیک در کشور پیاده کرده که خب احتمال تقلب در انتخابات آزاد هم حتی هست. اما این به معنی که ما انتخابات آزاد نمیتونیم داشته باشیم، خیر، اینطور نیست. راه حل هایی وجود داره که در کشورهای مترقی وجود دارن و به کار گرفته میشن. روش های رای گیری هستند که این روش ها میتونند کمک کنند به برگزاری انتخابات سالم، که در اون تقلب اساسا غیر ممکن باشه و هیچ کسی نتونه تقلب کنه. چنین چیزی کاملا ممکنه. روش هایی وجود داره برای رای گیری الکترونیکی که بتونه ایران آینده رو نجات بده، چون یکی از مشکلات اینه که از کجا معلوم در انتخابات آزاد تقلب نشه. اینا راه حل داره، اینا نگرانی ما امروز نیست. من فکر میکنم اگر که یک نقشه راه افکارمون رو بتونیم منسجم کنیم و یک نقشه راه برای ایران آینده داشته باشیم، انباشت معضلات سیاسی اقتصادی که امروز به مرحله بحرانی ما رو رسونده ما رو نخواهد ترسوند. ظاهرش اینه که ایران امروز به قدری غرق در باطلاق مشکلاته که بسیاری ناامید میشن و میگن خب این کشور دیگه درست بشون نیست و ما به قدری در بحران غرقیم که حتی راه حل مسائلی مثل ترافیک تهران هم شاید نشه حلش کرد. مشکلات کشور فراوون هست، از مشکل بحران آب گرفته، مسائل ریزگردها، مسائل زیست محیطی، ترافیک همونطور که گفتم، حمل و نقل. اما بذارید یک نگاه بندازم که ما با حکومتی که بودجه های کشور رو حیف و میل میکنه قطعا راه حل برای این مسائل نخواهیم داشت، به خاطر اینکه وقت به اندازه کافی بوده، به قدری فرصت بوده که حکومت بتونه اگر قرار بود که این مسائل حل کنه حل کنه، اما تا به حال این اتفاق نیفتاده. من چند تا مثال میزنم از ناکارآمدی حکومت و این مثال ها نشون میده که امید بستن به این که از دل همین سیستم یه راه حل پیدا میشه امید واهی هست و بیهوده است. چند وقت پیش سناریوهای پروژه های شکست خورده که یکی پس از دیگری به شکل کاملا دومینووار می اومدن خبر دیگه منتشر شد. یه مثالی مثل مونوریل کرمانشاه بود که 750 میلیارد تومان در اون اعتبار مصوب شده بود و خب چند پایه بتونی و قطع درختان در کرمانشاه هیچ حاصلی نداشت و تمام این بودجه برباد رفت. مثال های دیگه در حتی قم، مونوریل قم هم همین سناریو تکرار شد. قرار بود سال 1390 حدود 7-8 سال پیش این بهره‌برداری برسه، اما خب 200 میلیارد تومان هزینه کشور رو نابود کرد و مشخص نشد که اصلا چی شد. این بودجه 1/4 بودجه شهرداری قم در اون سال بود. میشد باش فرودگاه ساخت، میشد مترو ساخت، با این پول ها میشه مشکلات کشور رو حل کرد، ولی خب در حکومتی که جز فساد سیستماتیک خروجی نداره، در تهران هم همین اتفاق افتاد. این سناریو یکی دو بار نیست. در متروی صادقیه سال فروردین 89 5 سال فقط این پایه‌های بتونی اونجا بودن و بلا تکلیف بودن، آخر سر هم چیزی حدود 20 میلیارد تومان فقط صرف پایه بتونی کردن و تخریبش کردن و تمام، هیچی از توش نموند. اون 20 میلیارد تومان، اون 200 میلیارد تومان، اون 750 میلیارد تومان بودجه که بر باد رفت، اینها بودجه‌هایی بود که میشد صرف توسعه بشه. اینها فقط مقادیر بسیار بسیار کوچیکیه در واقع، اگر که سد گتوند رو هم بهش اضافه کنیم و انبوهی از پروژه‌هایی که نابود شده در این سالها، نشون دهنده این که آلترناتیو برای آبادانی ایران از دل این حکومت در نمیاد. اما صرف نظر از اینکه ما طرفدار چه نوع حکومتی در آینده باشیم، طرفدار جمهوری باشیم، طرفدار مشروطه باشیم،
نتیجه این که امروز ما راه حل سیاسی خیلی زیاد نداریم. طرح سیاسی به سادگی ممکن نیست. حجم ویرانی و خرابی که این حکومت به بار آورده به قدری زیاده که فضای سیاسی ایران عملا چندان روشن و واضح نیست. اما این به معنی که راه حل نداریم خیر، راه حل داریم، آلترناتیو داریم. اتفاقا این آلترناتیو با درک من و بسیاری از همفکران ما کاملا ممکنه. راه حل در دسترس، آلترناتیو در دسترس و کاملا ممکن و شدنیه. و هر کسی که به شما میگه که این جمهوری اسلامی آلترناتیوی نداره و نمیشه دیگه کاریش کرد و باید تسلیم بشیم و بپذیریم، بدونید که منفعت اقتصادی در این حکومت داره. در غیر این صورت آلترناتیو در دسترس هست، میشه از این وضع گذار کرد. این وضعیت کاملا قابل گذار هست و چیزی نیست که دور از دسترس باشه و کاملا هم ممکنه و من مطمئنم که چنین اتفاقی خواهد افتاد، ولو اینکه بسیاری از حکام مستبد جهان در طول این 10 سال 20 سال در جهان نابود شدن، کسانی که فکرشو نمی کردن دچار فروپاشی بشن، حکومت هایی که بسیار بسیار از حکومت جمهوری اسلامی باثبات‌تر به نظر می رسیدن. این حکومت که خب در نهایت بحران های بین المللی، حتی حکومت هایی که وضعیت بهتری داشتن هم امروز ازشون خبری نیست. با این وجود آلترناتیو وجود داره و این طرح سیاسی، این راه حل سیاسی امروز به عنوان یک پلن، به عنوان یک طرح اگر بهش نگاه کنیم کاملا در دسترس هست و شدنی. بسیار خوب، من نگاهی به زمان بندازم که فکر میکنم زمان این قرار رسیده که بتونیم به پرسش ها پاسخ بدیم دقایقی و بعد از اون از خدمت شما مرخص خواهم شد. بسیار خوب، حالا فرصت پیدا میکنم که به سوالات جواب بدم. ما کشور ثروتمندی هستیم اگر آخوندها بگذارند. بله، این البته حرف دو پهلویی است که ما کشور ثروتمندی هستیم. از حیث منابع طبیعی بله، ایران واقعا کشور ثروتمندی محسوب میشه. از حیث اختیار داشتن منابع نفت و گاز و منابع معدنی بله، اما خب ثروت به این شکل تعریف نمیشه در دنیای امروز و تولید ثروت هم به این شکل به سادگی ممکن نیست و این یک راه حل کلان میخواد، یه طرح کلان میخواد که من هم نمیتونم بگم و متخصصانی هستن و داریم چنین متخصصانی. اون چیزی که جمهوری اسلامی شبانه روز تبلیغ میکنه میگه که شما فقط باید به آخوند و پاسدار و اصلاح طلب رأی بدید تا اینکه بتونه کشور برای شما اداره کنه و طرح بریزه. یعنی انگار کشور قحط و رجاله و قحط و نساس و کسی نمیتونه این کشور اداره کنه، فقط اینا هستن. خب این یک توهمیه که خب بهش دامن میزنن، طبیعی هم هست که دامن بزنن، چون کسانی که صلاحیت اداره کشور و مدیریت کشور ندارن بر سر کارن، حقوق میگیرن، مشخص هم هست که باید دفاع کنن از این وضعیت. اما هستن، حتی در داخل کشور ما دانشجویان بسیار توانمندی داریم، اساتید بسیار توانمندی داریم، صنعتگران بسیار توانمندی داریم که از اقتصاد و صنعت سر در میارن. مدیران توانمند میشه داشت و از دل این نسل، از نسل جوان و از انسانهای با تجربه‌ای که کنار زده شدن در طول این دهه ها به خاطر اینکه از دید حکومت پایبندی ایدئولوژیک نداشتن به نظام حاکم، ولی ما صنعتگران و انسانهای متخصص بسیاری داریم که میتونن کشور رو از این وضعیت نجات بدن. اما خب حکومت دوست نداره چنین آلترناتیوی شناخته بشه به مردم و مردم ببینند که به شکل دیگری هم میشه کشور رو اداره کرد و کسان دیگری هم وجود دارند و هستند که کشور رو به مراتب بهتر میتونند، مشکلات کشور رو میتونند حل کنند، مسائل رو حل کنند و کشور رو توسعه بدن. نگاه به پرسش ها میندازم. بله، آنچه که در آینده اتفاق خواهد افتاد، اینکه چه نوع حکومتی بر سر کار بیاد، من نگاه میکنم به پرسش ها، اینه که
تعیین نوع حکومت بحث امروز ما نیست. متاسفانه بسیاری از شبکه های اجتماعی پر شده از بحث های بی‌حاصلی، به خصوص درباره بحث های تاریخی از زمان نخست وزیری مصدق. این بحث ها به هر حال بحث هایی که حل نشده در جامعه ایران صحبتش هست، اما این دوپارگی امروز کمکی به حل مسائل ما نمیکنه. صحبت درباره آنچه که در دهه 30 اتفاق افتاده هیچ راه حلی برای آینده ایران نخواهد داشت. اینکه امروز چه باید کرد، اینکه چه نوع حکومتی بر سر کار بیاد، صندوق رأی تعیین میکنه. نظر من و شما فقط یک نظره، دیدگاه من و شما فقط یک رأیه، هر شهروندی فقط یک رأی داره. آیا اختلافی وجود داره بر سر اینکه صندوق رأی این مشکل ما رو حل کنه؟ نهایتا این صندوق رأی نشون بده که بسیار خوب، شما اینقدر وزن سیاسی دارید، شما این طیف سیاسی هستید، اینقدر وزن دارید و به قدر وزنتون میتونید در تصمیم سازی سیاسی کشور نقش داشته باشید. چه اشکالی وجود داره اگر یک همچین انتخاباتی در آینده ایران نوع حکومت رو تعیین کنه و هر گروهی به قدر وزن سیاسی خودش بتونه حرف بزنه، در ایرانی که رسانه‌های آزاد وجود دارن و البته قطعاً رسانه ها در انحصار یک گروه سیاسی نیستند که شبانه روز افکار عمومی رو بمبارون کنن و خودشون رو فقط به عنوان تنها آلترناتیو نشون بدن. بله، من نگاه میکنم. بسیار خوب، به پرسش ها نگاه میکنم. ببینید، نکته مهم در این صحبت ها اینه که من الان نگاه میکنم برخی از دوستان صحبت از این کردن که اینها صحبت صرفا حرفه. بله، حرفه، گفتمان صحبته، از جنس کلماته. بنابراین جامعه تا به این باور نرسه، باور هم از جنس کلمات در ذهن انسان میتونه متجلی بشه، انسان میتونه با کلمات فکر کنه، بیاندیشه، صحبت کنه، با بقیه افکارش رو تایپ کنه، بنویسه، چه در قالب شعار بیان کنه، کلماتش رو، افکارش رو منتشر کنه، کاملا مشخصه. ما از جنس کلام صحبت کنیم و همین کلام هست که منجر به فروپاشی و سرنگونی حکومت ها در سراسر دنیا شده و کاملا هم شدنی است. کلام و حرف هست که مردم رو میتونه با هم متحد کنه، به یک باور جمعی برسونه که بتونن کشور رو، وضعیت کشور رو تغییر بدن. بنبستی که ما امروز درش گرفتار شدیم رو بشه تغییر داد. بنابراین اینکه آنچه که ما میگوییم صحبت حرف نقطه منفی براش نیست، با حرف میشه افکار عمومی رو تغییر داد و شما هم صحبت کنید، شما هم حرف بزنید با بقیه درباره این مسئله، درباره اینکه چگونه میشه کشور رو تغییر داد. باید صحبت کرد. راه حلی جز تغییر باور، تغییر جمعی باور در ایران وجود نداره و این اتفاقی که من فکر میکنم گسترش شبکه‌های اجتماعی بهش در سالهای اخیر کمک کرده و امید دارم که در آینده نزدیک ما بتونیم بر این طاعونی که 4 دهه بر کشور ما حاکم شده و هست و نیست کشور رو برباد داده و امکانات کشور ما رو برباد داده، غلبه کنیم و بتونیم مثل بسیاری از کشورهای دیگه، مردمان کشورهای دیگه زندگی کنیم. بسیاری از کشورهای دیگه هستند که اینها آرام آرام یا با شیب‌های مختلف به سوی توسعه خیز برداشتند. در کشورهای مختلف هیچ کسی منتظر نمونده و قطار توسعه رو نگه نداشته که واسطه ببینه ما حالا داریم چی کار میکنیم. کشورهای مختلف دارن توسعهشون رو پیدا میکنن، این ماییم که مدام داریم درجا میزنیم و هر روزی که از عمر این حکومت میگذره یک زیان بسیار بسیار جبران ناپذیر بر کشور وارد میکنه. من سپاسگزارم از شما همگی که تا این لحظه صحبتهای ما رو شنیدید و امیدوارم که باز هم در آینده نزدیک بتونیم به این بحثا ادامه بدیم. شب و روز شما در هر جای این کره خاکی که هستید بخیر.